سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و خوش باشین. کدو حلوایی و کرم پنیری کنار هم شاید عجیب به نظر برسن، اما تا آخر این ویدیو با من همراه باشین تا ببینیم چطور میشه از ترکیب این دوتا یکی از محبوب ترین کیک های پاییزی رو درست کرد. یه دونه کدو حلوایی رو به صورت تیکه‌های کوچیک برش میزنیم، پوست روش رو جدا میکنیم و توی قابلمه میریزیم. بهش یه استکان کوچیک آب اضافه میکنیم و روی حرارت میذاریم تا پخته بشه. روی کدو زیاد آب نریزیم چون زمان پخت خودش آب میندازه. بعد از اینکه کدو پخت با پشت قاشق یا گوشتکوب خوب لهش میکنیم و توی صافی میریزیم. روش یه ظرف سنگین میذاریم تا آب اضافهش کاملا جدا بشه. من از قالب طرحدار استفاده کردم و برای اینکه کیک بهش نچسبه با روغن جدا کننده چربش کردم. روغن جدا کننده رو هم میتونید به صورت آماده از لوازم قنادی تهیه کنین، همین که خودتون توی خونه درستش کنین. درست کردنش هم خیلی راحته، فقط کافیه آرد، روغن مایع و روغن جامد رو به نسبت مساوی با هم مخلوط کنید. وقتی که یک دست شد قالبتون رو باهاش چرب کنید. خب فعلا قالب رو کنار میذاریم و میریم سراغ بقیه مواد. آرد رو با بیکینگ پودر و دارچین 3 بار الک میکنیم. اگه دوست دارین میتونید یه قاشق چایخوری زنجبیل هم اضافه کنید. شکر دونه‌ریز رو توی یه ظرف میریزیم و بهش روغن مایع مخصوص پخت و پز و کره همدمای محیط رو اضافه میکنیم. با همزن خاموش یکم هم میزنیم تا شکر به اطراف نپاشه و بعد همزن رو روشن میکنیم و با دور تند حدود 5 دقیقه هم میزنیم. وسط کار یه بار ظرف رو دورگیری میکنیم و دوباره میزنیم تا جایی که مواد کاملا روشن، کشدار و پوک بشن. سه تا تخم مرغ داریم. اونا رو توی یه ظرف میشکنیم و دونه دونه به مواد قبلی اضافه میکنیم. بهتره وزن تخم مرغ ها بین 62 تا 65 گرم باشه. بعد از اضافه کردن هر تخم مرغ مواد رو حدود 30 تا 40 ثانیه هم میزنیم. تخم مرغ آخر رو که اضافه کردیم ظرف رو دورگیری میکنیم تا مواد چسبیده به دیواره ها هم با بقیه ترکیب بشن و 30 ثانیه دیگه هم میزنیم. حالا پوره کدو حلوایی کاملا غلیظ رو روی مواد میریزیم. اینجا یه نکته مهم داره. اگه پوره کدو آب داشته باشه و غلیظ نباشه باعث میشه کیک خمیر بشه. خب حالا نوبت مواد خشکه. آرد رو توی 3 تا 4 مرحله روی مواد قبلی الک میکنیم. با همزن دستی آهسته هم میزنیم تا پف مواد نخوابه. در آخر هم با لیسک مواد رو به صورت تا زدن هم میزنیم تا چیزی هم نخورده توی ظرف باقی نمونه. مواد این کیک به نسبت بقیه کیک ها غلیظ‌تر و سفت‌تره. ظرف رو کنار میذاریم و مواد پنیری رو آماده میکنیم. من از پنیر ماسکارپونه استفاده کردم. شما میتونید از انواع پنیرهای خامه‌ای بدون نمک دیگه هم استفاده کنید. پنیر رو توی ظرف میریزیم و آردی که داشتیم رو روش الک میکنیم. وانیل و شکر رو هم اضافه میکنیم و مواد رو با هم ترکیب میکنیم. دو تا تخم مرغ داریم. دونه دونه روی مواد میریزیم و هر کدوم رو 30 ثانیه با همزن هم میزنیم. ظرف رو دورگیری میکنیم، 30 ثانیه دیگه هم میزنیم و در نهایت باید یک کرم یک دست و لطیف داشته باشیم. نصف مواد کیک رو توی قالب میریزیم و سطحش رو صاف میکنیم. اندازه قالبی که برای این مقدار مواد استفاده میکنیم باید 25 تا 27 سانت باشه. کرم پنیری رو روی لایه اول میریزیم و سطحش رو صاف میکنیم. من برای تمیزی و راحتی کار قسمت دوم مواد رو با کمک قیف توی قالب ریختم.
زمان پخت این کیک نسبتاً زیاده. شما با توجه به جنس قالبی که استفاده می کنید و شناختی که از فر خودتون دارید، دما و زمان رو تنظیم کنید. وقتی کیک رو از فر بیرون آوردیم اجازه میدیم کاملا خنک بشه و بعد اون رو از قالب جدا میکنیم. ببینین روغن جدا کننده باعث میشه بدون اینکه ذره‌ای بچسبه به همین تمیزی و راحتی از قالب بیرون بیاد. بافتش هم حسابی نرم و لطیفه و عطر بسیار خوبی هم داره. در نهایت هم دور تا دورش رو با شکلات ذوب شده و برگ‌های پاییزی که با کمک فوندانت و مل درست کردم تزیینش کردم تا حال و هوای پاییزیش بیشتر بشه و میدونم که شما با سلیقه زیبای خودتون خیلی قشنگترش میکنین. اگه شما هم تجربه درست کردن این کیک رو دارین اما روشتون فرق میکنه، لطفاً توی کامنت ها برام بنویسین تا من و بقیه دوستان هم ازتون یاد بگیریم. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و اگه دوست دارید آموزش کیک های مختلف رو ببینین میتونید به پلیلیست کیک های خونگی که لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم سر بزنین. مثل همیشه خیلی ممنون که همراه هم بودین.